به قول آیت الله جوادی بزرگوار بسیاری از انسانها در دنیا سواره، در آخرت پیاده. بسیاری از انسانها در دنیا پیاده، در آخرت سواره. معنیش اینه که بسیاری از انسانها در دنیا که بسیار مفتوح، بسیار آدمی پاک، آدمی مؤمن، آدمی بسیار خوب در عالم برزخ که پناه میخواهیم از او وقت که انسان تمام چیزشی آشکار میشه، تمام چیزشی آشکار میشه که انسان باز دمانی کتاب آیت الله جوادی آمونی بزرگوار هست، دمانی کتاب اسرار عبادات، فارسی اسرار عبادات خوب کتاب درباره امو مطالب باطنی عبادات را، نماز را، روزه را بیان مونه. اونجی درباره قیامت و درباره اونایی که در عذاب الهی مبتلا میشه یا به صورت امو عجیب یا اصلی خود که در دنیا وارد میشه در عالم محشر، بعض اوقات میگه فرشتگانم تعجب مونه. یعنی چی؟ یعنی انسان اگر زیاد میگه خدای نخواسته هوسران بود، شهوت پرست بود، نسبت به مسائل جنسی، بیراروی، زیناکاری، نعوذ بالله زنا توجه زیاد داشت، شکلش مثلا میگه خوکه. انسان که زیاد شکم پرست بود، زیاد طرف شکم خود توجه داد، معنی مرچه ولی است. دیدی مرچه برای سال آینده خواهم که است غذا جمع مونه دیگه ایزه شکست خوراک داره، لیکن خب اونایی که حیوانات را که برایش تحقیق کردن، برای مرچه ها که تحقیق کرده، خانه شرکی رفته توخ کرده، بعض اوقات خانه هایش زیر زمین کیلومترز خانه داره و انبار جمع کنن. مثلا انسانم یک وقت ممکنه که چند صفات رذیله، چند صفات پست، یعنی بیج هابیتس، اینها دمنه انسان جمع شنه یک جای و در عالم برزخ اگر خود از اینجا پاک نکرد در عالم برزخ رفت، ممکنه چند صورت داشته باشه به قول آیت الله جوادی آملی. هم ممکنه صفت خوک را داشته باشه، هم ممکنه صفت میمون را داشته باشه، هم صفت مرچه را داشته باشه، مختلف که بعض اوقات فرشتگان هم تعجب کنه که خدایا ای بس کیه که در دنیا آمده. مثلا زنی من شما باید بیدار باشیم.